دوستان، امروز آموزش ماست پروبیوتیک خیلی خوشمزه‌ای رو براتون دارم که باز دستورش رو تقریبا 10 سال پیش در وبلاگم گذاشته بودم. در کل آموزش‌های لبنیات تا به امروز جزو اون پربیننده ترین ها بوده. ماست پروبیوتیک خیلی طرفدار داشته، خیلی از شما هم درستش کردید. در وسط میز یه شیشه بزرگ ماست میبینید، دور و برش هم کلی مخلفات گذاشتم که در واقع همون مصلحات همراه ماست هستش که بعد باز در موردش بیشتر صحبت میکنم. تخمیر مواد غذایی یکی از اون سرگرمی های مورد علاقه منه که میتونم بگم از زمانی که این کار رو شروع کردم تا به امروز ادامه داشته. اینطوری فکر کنید که من چند تا موجود زنده منبع غذایی رو تو خونه پرورش میدم. هر کدومشون هم یه نوع تغذیه، یه نوع دما رو دوست دارم. بعضیاشون هم تغذیه و هم دمان، همشون هم اسم دارن. ولی با همه اینها باید بهتون بگم کارهای تخمیری که من حالا فرق نمیکنه پنیر یا ماست یا برنامه‌هایی که در آینده دارم میخوام بهتون آموزش بدم، همشون تجربیاتیه که من در این سالها به دست آوردم. آموزش ها و توصیه و مطالبی رو که به شما انتقال میدم باز همون تجربیاتیه که با تلاش و خطا و آزمون به دست آوردم. آموزش و دوره خاصی در این مورد ندیدم. تمام اطلاعاتی رو هم که به شما میدم یا از مقاله و کتاب مطالعه کردم یا خیلی خیلی مهمتر تجربیاتیه که به شکل عملی انجام دادم و هر روز هم به این تجربیات بیشتر اضافه شده. خواستم این موضوع رو روشن کنم که بدونید این کارها به شکل حرفه‌ای نیست، مثل خیلی از شماها در منزل انجام میدم. دوستان، برای تخمیر مواد غذایی شما نباید حتما کاشف یا دور دیده علم تغذیه باشید، چون که تخمیر مواد غذایی از هزار سال پیش وجود داشته و اتفاقاً توسط افرادی مثل من و شما انجام می شده به منظور جلوگیری از فساد غذایی. برای اینکه به مدت طولانی غذا رو نگه دارن تخمیر می کردن. حالا اون اوایل از فواید و خواصش هم بیخبر بودن، ولی خب کم کم اونا هم به این خواص مواد غذایی تخمیر شده پی می برن. اینا رو براتون تعریف کردم که بدونید مواد غذایی تخمیری از خونه به کارخونه برده شده، نه برعکس. خب حالا چه چیزایی رو میشه تخمیر کرد؟ بیشتر مواد غذایی قابل تخمیر هستن، از انواع سبزیجات، میوه ها، غلات، حبوبات، آجیل ها، حتی گوشت قابل تخمیر هستن. تخمیر میتونه با قدرت و بدون دخالت و اضافه کردن مخمر باشه یا همون باکتریای زنده شکل بگیره، یعنی به تنهایی با مواد مغذی که داره شرایط به وجود اومدن اون میکروارگانیسم های زنده یا همون باکتریا و قارچ ها رو فراهم میکنه، و یا اینکه باید مخمری باکتری زنده‌ای اضافه بشه تا یه کمکی بشه به عمل تخمیر. آیا همه غذاها و نوشیدنی ها که تخمیر میشن پروبیوتیک هستن؟ متاسفانه نه. پروبیوتیک به معنای زندگی و زنده بودن یک سری باکتری های مفیده که در فرایند تخمیر به وجود میاد. ولی اگر این مواد غذایی که تخمیر شدن طی یک فرایند دیگه حرارت ببینن، دیگه نمیشه گفت که یک محصول پروبیوتیکی هستش. مثالش مثل نان که با خمیر ترش درست میشه، تخمیر میشه، پخته میشه، حرارت میبینه، یا کلم ترش پاستوریزه، کلم ترش آلمانی که اتفاقا دستورش در وبلاگم سالهای پیش گذاشته بودن، اون هم یک محصول پروبیوتیکیه. ولی وقتی حرارت ببینه دیگه فواید پروبیوتیک اون باکتری های زنده رو نداره. فواید و خواص دیگه دارن ولی دیگه نمیشه به عنوان یک محصول پروبیوتیک فروخته بشه. هر ماده غذایی که تخمیر میشه در انتها میتونه نوع باکتری هاش متفاوت باشه. بعضیشون در حین تخمیر
داخلشون کمی الکل درست میشه، خیلی کم، مثل کیفیر، بعضی از نوشیدنی‌های تخمیری. ولی معمولاً 2 باکتری اسید لاکتیک مهم و وجود یک نوع قارچ مفید محصولات پروبیوتیک رو به این شدت منحصر به فرد و مهم کرده. برای تهیه ماست پروبیوتیک برای تخمیر از نخود خام استفاده میکنم. نخود سرشار از مواد مغذی گیاهی هستش با داشتن مقدار زیادی کربوهیدرات و پروتئین و نشاسته و از همه مهمتر فیبر قابل تخمیر هستش. در واقع یک محصول پریبیوتیک هستش، با پروبیوتیک اشتباه نگیرید. معمولا در مورد پروبیوتیک ها خیلی صحبت میشه، خیلی تبلیغ میشه، همه جا صحبت از پروبیوتیک و تبلیغ مواد غذاییشه، ولی در مورد پریبیوتیک ها کمتر صحبت میشه، تبلیغ هم اونقدر نمیشه و برای همین بیشتر ناشناخته موندن. بعضی اوقات مکمل های داروییشو میفروشن در کنار پروبیوتیک ها، ولی به اون شکل به اندازه پروبیوتیک شناخته نشده است. پریبیوتیک ها فیبر غذایی هستن که پروبیوتیک ها از اونا تغذیه میکنن که در واقع در اون محیط رشد میکنن و یه غذایی رو تخمیر میکنن و در هر مرحله به تعدادشون افزوده میشه و در نهایت اون ماده غذایی رو تخمیری میکنن. نخود و شیر عمل تخمیر رو به تنهایی بدون کمک هیچ نوع مخمر و یا میکروارگانیسم زنده انجام میدن. در واقع تخمیر به شکل واقعی بدون کمک انجام میشه. بریم برای درست کردن ماست پروبیوتیک با نخود و شیر. دوستان، یک تأخیر کوتاه در آموزش اصلی پیش اومد، چون باید یک توضیحاتی در مورد مواد اصلی تهیه این ماست بدم. سعی کنید حتما از نخود ارگانیک و تازه استفاده کنید، چون اگر نخود تغییر ژنتیکی داشته باشه یا عقیم شده باشه متاسفانه عمل تخمیر انجام نمیشه. شیر میتونه شیر پاستوریزه باشه، داخل یخچال در سوپرمارکت همیشه قرار میگیره. از شیری که 1 سال در گوشه اتاق، که البته متاسفانه اسم شیر هنوز روش گذاشته میشه، نمیتونید استفاده کنید، چون باز عمل تخمیر انجام نمیشه. اگر هم از شیر دامداری استفاده کردین، حتما اون شیر باید تا 72 درجه سانتیگراد جوشیده بشه، 15 تا 20 دقیقه در همون حالت نگه داشته باشه، بعد برای کار آماده است. کیسه آب گرم، کلمم و حرارت سنج مهمه. اونایی که وبلاگ منو میشناسن میدونن برای تهیه ماست همیشه از کیسه آب گرم و کلمن استفاده کردم. حرارت سنج خیلی مهمه، چون درجه حرارت در تهیه این ماست نقش اصلی رو بازی میکنه. دستگاه pH میتونه باشه، حتما نباید باشه. من هم اوایل نداشتم، ولی بهتون نشون میدم میتونه به درد بخور باشه، مخصوصا برای تهیه پنیر، ولی مهم نیست که حتما باشه. بدون این دستگاه هم میشه بهترین ماست، با کیفیت ترین ماست پروبیوتیک رو درست کرد. یک لیوان شیشه‌ای انتخاب کنید. حتما شیشه‌ای باشه که بتونید فرآیند تخمیر رو کنترل کنید. یک لیوان شیر گرم، شیر من پاستوریزه بوده، فقط گرم کردم تا درجه 37-38 درجه سانتیگراد خوب گرم میکنید و اگر شیر خام استفاده کردید شیر رو حتما بجوشونید. 72 درجه سانتیگراد گرم کنید و 15 تا 20 ثانیه در همین حرارت نگه دارید. من به اشتباه در قسمت قبلی گفتم 15 تا 20 دقیقه. یک پارچه نخی یا دستمال کاغذی آشپزخونه روی لیوان بذارید و در یه جای گرم قرار بدید. دمایی که گرمتر از اون دمایی باشه که ما تنفس میکنیم. 37 تا 39 درجه سانتیگراد خوبه و مهم اینه که ما بتونیم در این درجه نگه داریم 24 ساعت. البته 24 ساعت بستگی داره کجا زندگی میکنیم. بعضی اوقات میتونه تا 16 ساعت تا 18 ساعت طول بکشه، کمتر طول میکشه، چون این بسته داره کدوم محیط زندگی میکنیم، در کدوم کشور زندگی میکنیم، محیطمون چقدر گرمه، چقدر سرده. حتی نوع باکتری ها
فرق میکنه. اینو میدونستید که در هر کشوری، در هر منطقه، در کجا زندگی کنیم، نوع اون باکتری ها میتونه فرق کنه. برای همینه در بعضی از کشورها ماستشون مثل بلغارستان خیلی خوشمزه است. به خاطر اون منطقه، به خاطر باکتری های اونجا میتونه محصول متفاوت باشه. در پایان هر تخمیر باید مجدداً به باکتری ها غذا داده بشه. این بار بدون نخود و فقط با شیر. مقداری از مایع اول رو در یک لیوان میریزیم، شیر رو گرم میکنیم، باز مثل دفعه اول 37 تا 38 درجه سانتیگراد. این دفعه میتونه تخمیر فرایندش 12 ساعت یا کمتر طول بکشه. دیگه کم کم شیر بافتی تقریباً شبیه به ماست پیدا میکنه و هر دفعه بو و عطرش، ترشیش بیشتر شبیه به ماست میشه. اگر همت کنیم دفعات مایع زدن رو به 3 حتی 4 دفعه برسونیم، تعداد باکتری های اسید لاکتیک رو بیشتر و بیشتر میکنیم و کیفیت ماست رو بالا میبریم. عمل تخمیر به این شکل انجام میشه که ما وقتی در لیوان شیر نخود میریزیم و در یک محیط گرم قرار میدیم، باکتریا از مواد مغذی داخل لیوان تغذیه میکنن، عمل تخمیر رو انجام میدن. این باکتریا در همه جا که زندگی وجود داشته باشه هستن، در طبیعت، در چشمه های آب گرم، در خونه های ما، در بدنمون، در بدن حیوانات، در گیاهان. نوع خوب داره، نوع بد داره، نوع بی تفاوت داره، درست مثل ما آدما. باکتری ها لاکتوز یا همون قند شیر رو تخمیر میکنن و به اسید لاکتیک تبدیل میکنن و باکتری های اسید لاکتیک با تغذیه از مواد مغذی نخود به خصوص فیبر شروع به زندگی و تکثیر میکنن. با پایین اومدن pH شیر، پروتئین موجود در شیر حالت لختگی پیدا میکنه. این اولین مرحله تخمیر هستش. شیر گرم رو به نخود اضافه می کنم و در یه جای گرم به مدت 24 ساعت یا کمتر قرار میدم تا عمل تخمیر انجام بشه. دیگه در اینجا عمل تخمیر با موفقیت انجام شده. غلظت شیر تخمیر شده میتونه هر دفعه خیلی متفاوت باشه. الان فصل تابستونه، هوا خیلی خوب گرم بوده و مطمئنم باکتریایی که در اون زمان در اون مکان وجود داشته از نوع خوب و فعالی بوده، چون هم زمان تخمیر کوتاه بود، هم کیفیت مایع عالی شد. در پاییز، در بهار، در زمستون میتونه این تخمیر شکلش فرق کنه. شیر رو گرم کردم برای زدن مایع دوم و از مایع داخل ظرف میریزم که غلظت رو بهتون نشون بدم. همیشه اینطور نمیشه غلظت، خیلی غلظت خوبی پیدا کرده و حتی در همین دفعه اول اون بوی ترشی ماست رو پیدا کرده. معمولاً در بار دوم به وجود میاد این بو، بعضی اوقات حتی در بار سوم، ولی این نشون میده که باکتری ها خیلی خوب، نوع خیلی خوبی بودن که انقدر خوب عمل کردن و در همین قسمت اسید لاکتیک رو تولید کردن به مقدار کافی. من مایع رو اساسی میزنم برای بار دوم که باز باکتری ها خوب تغذیه بشن و بتونن مقدار بیشتری تولید بکنن. هر دفعه تولید باکتری ها بیشتر میشه. ما اگر مایع زدن رو به دفعه سوم و حتی عالی میشه اگر بخوایم 4 برسونیم، چون اینطوری میتونیم هر دفعه تعداد باکتریای اسید لاکتیک رو بیشتر کنیم. کمی کم که هر بار مخمر به وجود میاد داخلش کمی، چون اینجا هدف تکثیر هرچه بیشتر
باکتری های اسید لاکتیک هستش. میذارم در جای گرم باشه تا بخواد تخمیر دوم هم انجام بشه. بعد از 12 ساعت یا شاید کمتر عمل تخمیر انجام میشه در مرحله دوم و این زمانیه که من شیر پاستوریزه‌ای که از سوپرمارکت تهیه کردم میجوشونم. به دمای 95 درجه سانتیگراد باید این شیر تا این درجه باید جوشیده بشه و چند ثانیه کافیه که در همین درجه نگه داریم. شیر بعد از جوشیدن باید خنک بشه. بهترین دما برای مایع زدن 45 درجه سانتیگراد هستش. میتونه 42 تا 45 درجه باشه، بین این درجه. من معمولاً مایع تخمیر شده رو به همین شکلی که هست به شیر اضافه میکنم. هم نمیزنم. نمیخوام بافت و آرامش باکتری ها رو تغییر بدم. بهتر شما هم در مراحل درست کردن مایع ماست، در مرحله اول، دوم، حالا سوم، شاید چهارم، این کار رو نکنید. ولی در نهایت برای درست کردن ماست دیگه فرقی نمیکنه. میتونه مایع ماست رو هم بزنید و بعد به شیر اضافه کنید. من حتی وقتی مایع رو به شیر اضافه کردم با قاشق هم نمیزنم. مایع ماست به قدری قویه که خودش به تنهایی ماست میشه. با اینکه مایع ماست هنوز کمی با طعم واقعی ماست فاصله داره ولی خوشمزه است. این ماستی که مایع زدم از نسل دوم مایع مخمر هستش، ولی همیشه اینطور نمیشه. یعنی بعضی اوقات مجبور میشم ماست رو با مایع مخمر نسل سوم درست کنم. حالا بهتون بعد تعریف میکنم که چرا این اتفاق میفته. یه پارچه روی شیر مایع زده میذارم و در یک جای گرم، خیلی گرم باید باشه. شیر رو در دمای 42 تا 45 درجه مایع زدم. پس باید بعد از این هم برای چند ساعت در همین حرارت نگه داشته بشه. از کلمن استفاده کردم، کیسه آب گرم یا یه چیزی شبیه به همون. شما اگر کلمن نداشتید میتونید در داخل کمد یا داخل فر بذارید، ولی فر رو روشن نمی کنید. میتونید با همین کیسه آب گرم داخل فر رو گرم کنید. دوستان، در مرحله اول و دوم و یا سوم سعی کردم حرارت محیط رو 37 تا 38 درجه سانتیگراد نگه دارم. حالا یه کوچولو بالا پایین مهم نیست، چون که باکتری های مخمری اسید لاکتیک برای رشد و تکثیر اون حرارت رو دوست دارن. گرچه تا دمای 45 درجه هم مشکلی ندارن، ولی ما برای رشد و تکثیر اولیه این دما رو مد نظر قرار میدیم. ولی این دفعه باید میزبان مهمانهای جدید باشیم. اون سری از باکتری های ماست معمولی، نه ماست پروبیوتیک، که یکی دو تاشون درجه حرارت بالاتری رو دوست دارن و ما هم امیدوار هستیم که میزبانشون باشیم و درجه بالا، یعنی 42 تا 45 درجه گرم نگه میداریم. بالاتر دیگه نمیریم، یعنی از 50 بالاتر دیگه باکتریا از بین میرن. قارچا هم که همه جورش رو دوست دارن. دوست داشتم قبل از اینکه ماست رو داخل یخچال بذارم بافتش رو بهتون نشون بدم. ماست بعد از 3 تا 4 ساعت سفت میشه. حالا بگم بعد از 6 ساعت، ولی من دوست دارم تا 12 ساعت ماست رو در دمای اتاق نگه دارم. این باعث ازدیاد باکتریا و کیفیت ماست میشه. تا 16 ساعت هم میشه در دمای اتاق نگه داشت و بعد داخل یخچال گذاشته بشه. بعضی اوقات مایع زدن در دمای بالا یا یه محیطی که خیلی گرم باشه، یا مثل من که از مایع ماست رو به هم نمیزنم و به هم مایع میزنم شیر رو، اون باعث میشه که یه مقدار آب روی ماست جمع بشه که من دوست دارم. مهم نیست، اون اصلا ماست رو تازه نگه میداره. ولی کسانی که دوست ندارن میتونن یک دستمال کاغذی آشپزخونه بذارن، آب جذب دستمال میشه.
دوستان، صحبت‌های من در مرحله اول تخمیر ناتمام موند. تا اونجا توضیح داده بودم که باکتری‌های اسید لاکتیک از مواد مغذی نخود فیبر استفاده می‌کنن و بعد با پایین اومدن pH شیر حالت لختگی پیدا می‌کنه و بعد عمل اولیه تخمیر انجام میشه. در این مرحله باکتری‌ها مواد مغذی رو استفاده کردن و دیگه غذایی برای خوردن ندارن. کم کم گرسنه میشن. اگر بهشون غذا ندیم باکتری‌ها از بین میرن. ما هم که هیچ وقت راضی به مرگشون نمیشیم. پس بهشون غذا میدیم، این دفعه بدون نخود. فقط مثل دفعه اول شیر گرم میشه با همون درجه حرارت و باکتری‌های اسید لاکتیک از اون شیر استفاده میکنن، از قندش. مثل آدما عاشق قند و شیرینی هن. وقتی که از قند و شیرینی تغذیه میکنن تعدادشون بیشتر و بیشتر میشه و کم کم اون ترشی و عطر شیر لخته شده در هر مرحله بیشتر میشه. درست مثل بوی ترشی ماست، کیفیر، دوغ، اون عطر و بو رو داره. اگر کیفیت تخمیر در مرحله دوم بالا نباشه ما باید تغذیه سوم رو انجام بدیم. این خیلی مهمه چون هدف تکثیر هرچه بیشتر باکتری‌های اسید لاکتیک هستش. اگر تعدادشون در مایع ماست کم و ضعیف باشه میتونه موجب رشد باکتری‌های بد و قارچ از نوع بد بشه. درست مثل بدن ما انسان‌ها، اگر تعداد باکتری‌های اسید لاکتیک کم باشه باعث بروز خیلی از عفونت‌ها در بدن میشه. در حین صحبت کردن بافت ماست رو در چند قسمت از فیلم بهتون نشون دادم. چون این ماست محصول نسل سوم تخمیر هستش، بافتش و طعمش باور نکردنیه. انقدر این ماست کیفیت بالایی داره که شما رو به یاد تکه‌های دلمه پنیر میندازه. این در بافت یک ماست پروبیوتیک یا ماست معمولی صنعتی غیر ممکنه. ماست رو چکیده کردم چون که به آب ماست برای تمیز کردن پنیرهام که بدون آب و نمک کهنه میکنم روی پنیرها رو در واقع پاک میکنم با آب این ماست احتیاج داشتم. اینقدر باکتری های این ماست مفید و خوب هستن که باکتری های بد جرأت نزدیک شدن به پنیرهام هم ندارن. ماستم که چکیده کردم، بذارید برای فیلم بعدی سورپریز بمونه که چی میخوام باهاش درست کنم. آب ماست رو که جدا کردم، اگر بخوام برای آب پنیر یا برای شستشوی پنیرهام استفاده کنم باید یه چند روزی در دمای اتاق نگه دارم و یه گهگاهی کمی ماست ترش شده بهش اضافه کنم تا اسیدی تر بشه. چون همیشه برای تمیز کردن پنیر یا اینکه برای آب پنیر استفاده بشه pH آب ماست یا آب پنیر باید پایین باشه. این آب ماست یه آب معمولی نیست، مثل یک دارو میمونه. واقعا میشه در خیلی جاها ازش استفاده کرد. حالا این یه برنامه جدا شاید براش بذارم بهتون نشون بدم که چه استفاده های زیادی داره. برای آماده کردن ماست بعدی از همین ماست چکیده شیر رو مایه میزنم. فقط کمی با آب ماست قاطی میکنم تا کمی شل بشه، بعد به شیر اضافه میکنم. دوستان، تجربه‌ای که من در طول این سالها به دست آوردم به من نشون داده که فصل بهار یکی از بهترین فصلها برای کار تخمیر هستش، مخصوصا برای محصولاتی که کار تخمیر رو به تنهایی و فقط با کمک میکروارگانیسم های زنده اطرافشون انجام میدن، مثل همین ماست، بعضی از انواع پنیرها. چون پنیرهایی که با شیر خام درست میشن خودشون کلی میکروارگانیسم های زنده دارن که به تنهایی قابل تخمیر هستند، یا اینکه نوشیدنیایی مثل کیفیر یا کامبوجا، اینها هم به وسیله یک قارچ تخمیر میشن. ولی
بعضی از انواع پنیرها که با شیر پاستوریزه درست میشن یا همین ماست، کیفیت تخمیرشون خیلی به شرایط آب و هوایی بستگی داره. حتی ماست شرایط تخمیرش خیلی سخت‌تر از پنیر هستش. در بهار رویش گیاهان، گرده‌افشانی و فعالیت دوباره زنبورهای عسل، حتی رویش گیاهان دارویی مثل کنگر، گلگاب زبون، مریم گلی، بومادران، سماق، ریواز، بنفشه‌ها، بهار نارنج، گل محمدی، یونجه، خالواش، معجزه سبزی‌ها همه در این فصل اتفاق میفته. وجود و قدرت میکروارگانیسم‌ها در این فصل باور نکردنیه. طبیعت بهار گرم و تر هستش. باکتری‌ها هم بهترین رشد رو در این نوع هوا دارن. تخمیر لبنیاتی هم در این فصل بهترین کیفیت رو داره. این ماستایی رو که در این فیلم میبینید همه محصولات فصل بهار هستش. البته جای نگرانی نیست، فصلهای دیگه هم مشکلی نداره. فقط خواستم معجزه فصل بهار رو براتون تعریف کنم. در این ماست از مایه ماست نسل سوم، همونی که چکیده شده بود، استفاده کردیم. یعنی این ماست میشه از ماست نسل 4. کار تخمیر این ماست تموم شده. در اینجا شما میتونید جنب و جوش باکتری ها رو ببینید. حتی این خطهای روی سطح ماست رو میبینید، انگار که نوک چاقو خورده باشه. این برای وجود فعالیت باکتری های با ارزش این ماست تخمیره هستش. در آخر pH ماست رو اندازه میگیرم. اگر ماستم یک ماست معمولی بود، یعنی همون ماستی که با مایه ماست معمولی مایه میزنیم، pH رو 4/2 برمی داشتم. ولی در ماست پروبیوتیک کمی صبر میکنم تا pH پایین تر بیاد، کمی ترشتر بشه. این به این دلیله که هم در ماست معمولی هم در ماست پروبیوتیک انواع باکتری های لاکتوباسیلوس ها وجود دارن، ولی نوع این باکتری ها با هم فرق دارن. در ماست معمولی باکتری لاکتوباسیلوس از نوع بولکاریکوس وجود داره. میدونم اسما یه مقدار طول و درازی داره، ولی خوبه که همین الان این توضیح رو بدم. این نوع باکتری که در ماست معمولی، یعنی منظورم همون لاکتوباسیلوس از نوع بولکاریکوس وجود داره، همون باکتری که باعث ترش شدن ماست میشه. شما این ماست ها رو بارها و بارها خوردید، همون ماست های محلی روستایی که اگه یک شب خارج یخچال بمونه روش کلی حباب میزنه. ماستی که با این باکتری رو داشته باشه، ترشی اندازه اسید لاکتیک این ماست قابل کنترل نیست. برای همین من با همین pH بر میدارم، داخل یخچال میذارم، چون در یخچال هم این ماست ترشتر میشه. ولی در ماست پروبیوتیک نوع باکتری لاکتوباسیلوس از نوع اسید فیلوس هستش، همون اسید ملایم مخصوص محصولات تخمیری. مثلا وقتی شما یک کلم ترش تخمیری رو میل میکنید، به خاطر اون ملایم بودن، اسیدی بودن این کلم، به خاطر اون ملایم بودنش این کلم شاید کمی به ذوقتون بخوره، چون ما ایرانی ها عادت به خوردن ترشی‌های سرکه‌ای تند اسیدی داریم. ولی در محصولات تخمیری پروبیوتیک اینطور نیست. باکتریای لاکتوباسیلوس اسید فیلوس یک ترشی و اسیدی خیلی ملایمی داره. این باکتری ها به شکل طبیعی در بدن ما وجود داره، در رحم وجود داره. وقتی نوزاد در زایمان طبیعی به شکل طبیعی از رحم مادر خارج میشه و رحم هم که بیشترین ترشح این اسید رو موقع زایمان داره، برای اولین بار بدنش مایع زده میشه برای اینکه بتونه در مقابل باکتری های مضر و بیماری ها مقاومت کنه. یعنی همه ما وقتی چشم به این دنیا باز میکنیم از همون اول با این باکتری مایع زده شده، به شرطی که به شکل طبیعی به دنیا آمده باشیم. البته در اروپا برای نوزادان که سزارین میشن هم بعداً بدنشون رو با این اسید فیلوس ماسمالی میکنن.
دوستان بیایید این عادت بد غذایی رو کنار بذاریم و از ماست، حالا فرقی نمیکنه ماست معمولی یا پروبیوتیک، به عنوان یک وعده غذایی استفاده کنیم، نه به عنوان چاشنی مثل زیتون و ترشی در کنار غذا. میتونه غذای اصلی یا حتی یک میان وعده باشه، ولی مهمتر اینه که به تنهایی خورده بشه. طبع ماست به شدت سرده، باید در کنارش گرمی استفاده کنیم. من خودم از نعنا استفاده میکنم، ولی اگر تابستون باشه و خالواش در باغچه داشته باشم از خالواش استفاده میکنم. در تابستون که هوا گرمتره، صبحونه مورد علاقه من ماست و سبزی و نون خشک، مخصوصا نون خشکی که با خمیر ترش درست شده باشه. دوستان خیلی از شماها که سالها پیش این ماست پروبیوتیک رو درست کردید، وقتی که شیر به در این مرحله تخمیل رسید، اتفاقی که داخل شیشه افتاده، شما کمی نگران شدید و برای من عکسای شبیه به همین مرحله به ایمیلم فرستادید که حالا باید چه کار کنم، آیا میتونه کارم خراب شده باشه. اتفاقا این نشون میده که کار خیلی خوب انجام شده، محیط گرم بوده، باکتریا خیلی فعال بودن و تعدادشون هم زیاد بوده. مواد مغذی داخل شیشه رو خوردن و دیگه غذایی برای خوردن ندارن. مایع بعدی باید زده بشه، اگر مایع زده نشه باکتری ها اگر به همین شکل داخل شیشه داخل اتاق بمونه، باکتریا میمیرن و مواد تخمیر شده داخل شیشه خراب میشه. این یکی مورد هم میتونه براتون پیش بیاد. من چند تا قاشق از اولین مایع به دست اومده بیشتر به شیر، به مایع دوم، شیر مایع دوم زدم، چون که میخواستم حال بیشتری به باکتریا بدم. هوا هم که خب خیلی خوب گرم بود، شیر هم خیلی خوب، اونم در دومین مرحله تخمیر مثل ماست سفت شد و کمی از مایع تخمیری که زده بودم به شیر روی سطح مایع اومده که هیچ مهم نیست. قسمت مایع روی مایع تخمیر شده رو با قاشق بر می دارید، میتونید همینطور میل کنید، قابل خوردنه، خیلی هم عالیه. و مایع مرحله سوم رو، شیر مرحله سوم رو مایع بزنید. از فساد در فرایند تخمیر این ماست هم نترسید، چون شیری که فاسد بشه بوی بد، طعم تلخ و رنگش کاملا نشون میده، در حالی که در تخمیر حتی در همون مرحله اول حتی اگر کم هم باشه اون بوی ملایم ترشی و عطر خوب آشنای ماست رو شما حس میکنید. یادتون باشه که غذا دادن به باکتری های تخمیری هیچ وقت پایانی نداره. حتی وقتی که از این مواد غذایی تغذیه کردین باید به این باکتریا مواد مغذی برسونید. اینجاست که پریبیوتیک ها یا همون فیبرهای مواد غذایی نقش مهمی رو بازی میکنه. اگر این مواد مغذی به بدن نرسه باکتری های پروبیوتیک از بین میرن و دیگه هیچ در واقع خوردنشون فایده ای نداره اگر که تغذیه نشن. اینها زنده میمونن زمانی که با مواد مغذی به خصوص فیبرها تغذیه بشن که قبلا توضیح دادم. قبلا گفته بودم که آب این ماست به خاطر باکتری های زنده و مفیدی که داره با آب معمولی و نمک مخلوط میکنم، یک مایع طبیعی درست میکنم و در شستشوی پنیرها از این مایع استفاده میکنم. این باعث میشه که پنیرها در برابر باکتری ها و اون قارچ های مضر در امان باشن.
در این قسمت از فیلم هم به شما نشون میدم که در مرحله آخر که شما میخواید در نسل سوم یا چهارم شیر رو برای محصول نهایی یعنی ماست مایه بزنید، اگر مایه رو بدون هم زدن به همون شکلی که در شیشه شکل گرفته به شیر اضافه کنید، بدون هم زدن چه شکلی پیدا میکنه، و یا اینکه بخواید مایه رو با قاشق اول هم بزنید بعد به شیر اضافه کنید چه شکلی پیدا میکنه. اینجا شما دو ماست متفاوت با دو شکل متفاوت میبینید. سطح این ماست میبینید یکم متخلخل و شکل سنتی پیدا کرده. من این شکل رو خیلی دوست دارم و در واقع مایه که میخوام ماست رو بزنم بدون اینکه مایه ماست رو هم بزنم داخل شیر میریزم و به همون شکل شیر تخمیر میشه و ماست میشه. اون یکی شیشه مایه هم زده شده و یک شکل یک دست و صافی داره. خواستم اینم بهتون نشون بدم که دیگه تصمیم گیری با خودتونه، هیچ از نظر طعم فرقی نمیکنه، فقط از نظر ظاهری فرق میکنه. حالا ببینید کدومو شما میپسندید، یکی رو انتخاب کنید یا 2 شیشه مختلف درست کنید، یکی رو هم بزنید یکی رو هم نزنید. دوستان این ماست یک ماست چند چهره است، یعنی اگر شما ازش به عنوان دسر استفاده کنید یعنی شیرین باشه، یک طعمی از بستنی رو داره. اگر باهاش کیک پنیر درست کنید نقش پنیر خامه‌ای رو بازی میکنه. اگر این ماست رو چکیده کنید و بهش نمک بزنید با فشار پرس کنید مثل پنیر واقعی میشه. بافت این ماست باور نکردنی. یعنی من بهتون قول میدم تمام این محصولاتی رو که نام بردم با همین ماست براتون درست کنم. این صحنه رو در اول فیلم هم دیدید، در واقع گذاشتن این مصلحات ماست در بشقاب، نشون دادن طبع سرد ماست هستش که خوردنش بدون این مصلحات میتونه برای بعضی از افراد که سرد مزاج هستن مشکل ساز باشه. پس سعی کنید حتی اگر دوست نداشتید ماست رو با سبزی میل کنید، حتما بعد از خوردنش یک دونه خرما یا کمی سیاه دونه یا یک قاشق چایخوری ارده میل کنید. اگر که هیچ کدوم از اینها رو دوست نداشتید چای نعنا طبع خیلی گرمی داره، حتی چای بهلیمو طبع خیلی گرمی داره و میتونه بعد از خوردن غذاهای سرد خیلی مفید باشه، خیلی هم خوشمزه است. یک کمپوت سیب خیلی خیلی خوشمزه با این ماست به عنوان دسر سرو میکنم که دستورش رو در آینده میذارم. یک قسمت از فیلم رو دیدید که این ماست با کمپوت سیب سرو شد. اون چیزی که این کمپوت رو یه دونه میکنه شیرینی این کمپوته که با عصاره میوه مونگ شیرین میشه که بهتون در فیلم نشون دادم. شما میوه خوش‌شده مونگ رو در فیلم دیدید، حالا برید یکم در موردش تحقیق کنید. این میوه فوق‌العاده عالیه که تازه این میوه معمولاً عمر خیلی کوتاهی داره ولی خوش‌شده‌اش قابل تهیه و عصاره این میوه هم که فوق‌العاده عالی و خیلی خوش‌طعمه. یک گزینه خوب برای شکره که بهتون کامل در آینده این میوه رو معرفی میکنم و عصاره‌اش رو بهتون نشون میدم. همونطور که فکر میکردم این فیلم خیلی طولانی شد و من برای درست کردن این فیلم خیلی انرژی زیادی گذاشتم، ولی خب این ماست پروبیوتیک واقعا ارزش رو داشت. توضیحات انقدر زیاده ولی نمیتونم همه این توضیحات رو در این فیلم جای بدم.
حالا منتظر فیلم بعدی باشید که با این ماست درست میشه. تا بعد.